گران قیمتترین، زیباترین و با ارزشترین خانه جهان. عمارتخانه مقدم مربوط به اواخر دوره قاجار می باشد. خانه‌ای تاریخی که به واسطه داشتن اشیایی تاریخی و بسیار قدیمی متعلق به محسن مقدم، پسر کوچک محمد تقی خان احتساب الملک دوره ناصرالدین شاه قاجار که در دهه 40 گران قیمتترین عمارت شناخته شده بود، واقع در یکی از خیابان‌های اصلی و معروف تهران در ضلع شمالی امام خمینی، خیابان شیخ هادی پلاک 251 واقع شده که همکنون به یکی از جاهای دیدنی و خانه موزه مقدم معروف می باشد. محسن مقدم اولین باستانشناس ایرانی بود. خانه موزه مقدم عمارتی تاریخی بزرگ مجلل که محل سکونت خاندان محمد تقی خان مربوط به اواخر دوره قاجاریه که دارای 2 پسر به نامهای حسن و محسن بود که برای ادامه تحصیل هر 2 پسرانش به اروپا رفتند. حسن در فعالیت‌های ادبی، سیاسی و اجتماعی فعالیت داشت که در دوران جوانی درگذشت. از او یک نمایشنامه معروف به نام جعفرخان از فرنگ آمد به جا مانده است. محسن پس از اتمام تحصیلات در رشته‌های نقاشی، تاریخ هنر و باستانشناسی در سال 1315 به ایران بازگشت به همراه همسر فرانسویش سلما و در خانه پدرش زندگی کرد. محسن مقدم بهترین استاد باستانشناسی در دانشگاه تهران بود و سلما رئیس کتابخانه موزه ملی ایران. محسن و همسرش در کنار فعالیت‌های علمی علاقه فراوان به جمع‌آوری و نگهداری آثار هنری و تاریخی داشتند که اشیاء فراوانی را با هدف حفظ میراث فرهنگی و تاریخی جمع‌آوری کردند، مانند کاشی و قطعات سنگ تراشیده شده را برای زینت بخشیدن به عمارت و با الهام از فضاهای سنتی و تاریخی در سراسر این عمارت قدیمی نصب کردند و همچنین با گرد هم آوری آثاری کلکسیون پارچه، چپق، وافور، قلیان، شیشه، تابلوفرش، مهرها و اسناد تاریخی با نظم و ترتیب خاصی گنجینه‌ای نفیس برای آیندگان جمع‌آوری کردند. این خانه موزه در تاریخ 20 آذر 1379 به عنوان یکی از آثار ملی ایران ثبت شد. اگر تا اینجا از ویدیو خوشت اومد، ممنون میشم کانال ما را سابسکرایب کنی و این ویدیو رو برای دوستات هم بفرست. خانه موزه در میدان امام قرار گرفته. وقتی در آن محل قدم میزنید اصلا فکر نمی کنید چنین موضعی در آنجا قرار دارد، چون همه ساختمان‌های اطراف آن معماری معمولی و نسبتاً جدیدی دارند، اما وقتی به درب ورودی این عمارت می رسید همه چیز عوض می شود. در بدو ورود حوض با شمعدانی‌های اطراف آن با رنگ‌های بسیار شاد به رنگ فیروزه‌ای، آبی آسمانی و بنفش و گلکاری و فضاسازی با گیاهان حال و هوای بسیار خوشی را برای گردشگران فراهم می سازد. طراحی و ساخت این عمارت با اصول کاملا ایرانی، حوض ایرانی، شیشه های رنگی ایرانی و اصول فضاسازی باغ ایرانی، خانه‌ای با معماری چشم نواز و رویایی که در ساخت این بنا معماران پرآوازه مانند هوشنگ سیهون دست داشته. خانه‌ای با شکوه که آینه‌ای از سبک‌های معماری متنوع مانند قاجار و اروپایی و پهلوی می باشد. این خانه 1351 از طرف محسن مقدم به دانشگاه تهران اهدا شد و محسن مقدم 1366 درگذشت و پس از مرگ همسرش در سال 1369 موزه مقدم در اختیار مستقیم دانشگاه تهران قرار گرفت.
میدونستی یکی از گران قیمت ترین سماورهای تاریخی ایران که یک عتیقه به حساب می آید و نمی توانی با پول بخری، در یکی از مجلل ترین هتل های مشهد قرار دارد؟ اگر در مورد این هتل و سماورهای تاریخی میخوای بیشتر بدونی، حتما ویدیوی کنار صفحه ما را ببین.